روزی بود روزگاری بود، یک مرد ساززن بود که کاری غیر از نواختن رباب بلد نبود. در شهر خودش از اول این کار را یاد گرفته بود و در جوانی در شادی‌های مردم شرکت می‌کرد و رباب می‌نواخت و از این کار پولی به دست می‌آورد و زندگی می‌کرد. سلام همراهان عزیز، به شب داستان خوش اومدید. ممنون میشم منو سابسکرایب کنید، این ویدیو رو لایک کنید. تا اینکه پیر شد. وقتی پیر شد دیگر آن شور و نشاط همیشگی را نداشت و خریدار ساز و آوازش کم شد. دیگر او را به مجلس ها نمی بردند و روز به روز کارش کسادتر می شد. مردم هم اسمش را گذاشته بودند پیر چنگی. علتش این بود که مردم میان چنگ و رباب فرقی نمی گذاشتند و چنگ معروف تر بود. پیر چنگی در شهر نیشابور زندگی می کرد و در آنجا ساز زدن و مطرب بودن کار شایسته‌ای نبود. بیشتر مردم در دین متعصب بودند و نوازندگی جز در مجلس عروسی خریداری نداشت و همه جا نمیشد ساز بزند. مردم به گدا صدقه میدادند ولی به مطرب نه. میگفتن این کار گناه دارد. خب حالا پیر چنگی به دوره‌گردی افتاده بود. اینجا و آنجا می نشست و رباب می زد و هر که ذوقی داشت و می پسندید چیزی به او می داد. اما این چیزها برای پیرمرد زندگی نمی شد. فقط زنده بود و ساز می زد. درست در زمانی که پیر چنگی وضع بدی داشت، حاکم شهر هم عوض شد و حاکم تازه خیلی متعصب بود و می گفت ساز و آواز مال جشن عروسی و روز عید است. دیگر هر روز در کوچه ساز زدن چه معنی دارد؟ این کارها مردم را از کارهای واجبتر باز می دارد و حاکم شهر گفته ساز زدن حرام است. دیگر پیر چنگی از نان خوردن افتاده بود. نه کسی بانگ ربابش می خرید و نه به نان دادن ثوابش می خرید. و یک روز پیرمرد گرسنه ماند. به کجا برود گدایی کند؟ او که گدا نبود و رباب زدن را هنر خود می دانست. اما این کار مشتری نداشت و پیرمرد هم هیچ کار دیگری بلد نبود. این چه کاری بود که به او یاد داده بودند؟ پیرمرد از بدبختی خود به فغان آمد. دلش شکسته بود و نمی‌دانست چه باید بکند. ربابش را برداشت، زیر لباس پنهان کرد و آمد در مسجد بزرگ شهر نیشابور. در مسجد هیچ کس دیده نمی‌شد و این بهتر بود. پیر چنگی آمد جلوی محراب مسجد نشست. ربابش را در آورد. پنجه‌ای بر آن کشید، بعد سرش را به آسمان کرد و شروع کرد به سخن گفتن با خدا. خدایا، من نمیدانم چه گناهی دارم. هیچ وقت به کسی بدی نکردم ولی حاکم مرا بد میداند. مردم مرا نمیخواهند و هیچ کس به یاد من نیست. اما تو که به همه روزی میدهی، تو مرا به حال خود وا مگذار. خدایا، هیچ کاری دیگر بلد نیستم جز این که رباب بزنم. این هم رباب من است. همه هنر من همین است و امروز دیگر کار من مشتری ندارد. پس بیا و خودت مشتری من باش. تو که میدانی چه میگویم. میدانی که میخواهم کار کنم. کار من همین است. اما نه کسی به من نام میدهد و نه کسی همراه ساز من آواز میخواند و مرا از همه جا راندند. دیگر هیچ کس مرا نمیخواهد. من هم دیگر برای این مردم رباب نمیزنم. عاجزم، پیرم، فقیرم، بیکسم. چون ندارم هیچ کس، با تو بسم.
بعد از این برای تو میزنم. اگر لایق تو نیست مرا ببخش. چه کنم که هیچ چیز دیگری ندارم. هرچه دارم این است که به تو تقدیم میکنم. تو هم کریمی و میدانی که چه باید کرد. خوب است که در مسجد هیچ کس نیست. اگر کسی بیاید مرا از خانه تو هم بیرون میکنند. پیرمرد دلش شکسته بود و اشکش جاری شد و شروع کرد به رباب زدن و گریه کردن. وقتی گرم نواختن شد، سرودهایی هم که یادش آمد همراه سازش خواند و دیگر به اطراف خود توجهی نداشت، در حالی که جز خدا کسی را نمی شناخت. در عالمی بود که خودش هم نمی دانست چه می کند. رباب زدن، آن هم در محراب مسجد. مرد چنگی مشغول کارش بود، گریه و رباب و ساز و گریه. و عاقبت از خستگی و ناتوانی سر به زمین گذاشت و به خواب رفت. اما خادم مسجد با اولین صدای ساز به شبستان آمد و پیر چنگی را در آن حالت دید و حرفهایش را شنید و احوالش را فهمید و دید دلش راضی نمی شود پیر دلشکسته را ملامت کند. او را به حال خود گذاشت و یکسر آمد به خانقاه شیخ ابوسعید. شیخ ابوسعید مردی بود که همه درس‌های زمان خود را خوانده بود، همانچه را عالمان دین می‌دانستند و همانچه را عارفان درویش مسلک می‌گفتند و در نیشابور خانقاهی داشت و مجلس درسی داشت و شاگرد و مرید بسیار داشت و خیلی محترم بود. ولی بعضی از علما با او مخالف بودند و می‌گفتند ابوسعید گمراه است. به جای دعا شعر می‌خواند، به جای حدیث عرفان می‌گوید. ولی بعضی دیگر هم او را مرد خدا می‌دانستند و می‌گفتند ابوسعید حقیقت را شناخته. به هر حال خادم مسجد از مریدان شیخ ابوسعید بود. خادم مسجد آمد و هر چرا دیده بود و شنیده بود تعریف کرد و گفت نمیدانم چه کنم. ساز زدن در مسجد خیلی بد است، ولی دلم به حال این پیرمرد سوخت. آمدم ببینم شما چه میگویید. شیخ ابوسعید گفت همینجا باش تا ببینم چه می شود. خادم نشست و شیخ مشغول درس بود. در این موقع مردی وارد مسجد شد و کیسه‌ای که همراه داشت جلوی شیخ گذاشت و گفت ای شیخ، این کیسه پولی است که من نذر کرده بودم به وسیله شما به یک مستحق برسانم و حالا حاجتم روا شده، شما آن را به یک آدم مستحق برسانید. این را گفت و رفت. شاگردان شیخ دیده بودند که گاهی از این پولها میرسد و سهمی به آنها داده می شود و همه امید داشتند حالا هم بهره‌ای داشته باشند. اما شیخ کیسه را به خادم مسجد داد و گفت بیا، این کیسه مال آن پیر چنگی است. او از همه واجب تر است. ببر به او برسان، اما نگو که از کجا آمده. بگو این مزد کاری است که برای خدا کردی و این را خدا رسانده. مال هیچ کس دیگر نیست، مال خودت است. بردار و خرج کن و هر وقت باز هم درمانده شدی بیا و همینجا با خدا حرف بزن. اما چون مردم این کار را بد می‌دانند در مسجد ساز نزن. سازت را ببر در خانقاه ابوسعید بزن. آنجا خانه درویش است و کسی کاری ندارد، اما اینجا مسجد است و جای نماز خواندن است. خادم آمد و صبر کرد تا پیر چنگی بیدار شد. آن وقت کیسه پول را جلوی او گذاشت و حرفهای شیخ را تکرار کرد. پیر چنگی خوشحال شد و سر به سجده گذاشت و خدا را شکر کرد و گفت خدای خوب خدایی هستی، از هر استادی بهتر قدر ساز را می شناسی. تو را ستایش می کنم و دیگر هرگز برای هیچ کس جز تو ساز نمی زنم. بعد کیسه را برداشت، ربابش را هم زیر لباسش پنهان کرد و از خادم هیچ چیز نپرسید و دیوانه‌وار شروع کرد به رفتن.
خادم به او گفت پدر جان یادت باشد هر وقت خواستی نماز بخوانی و با خدا راز و نیاز کنی بیا اینجا، ولی ساز را اینجا نیار، ساز را ببر در خانقاه شیخ ابوسعید بزن. پیر چنگی نگاه ملامتباری به خادم کرد و گفت شیخ ابوسعید کیست؟ شیخ اگر مرد باشد خودش هم همه کارش را میگذارد و میآید برای خدا ساز میزند. پیر چنگی این را گفت و خادم مسجد را در تعجب گذاشت و رفت. به دومین حکایتمون گوش بدیم. ریش عابد. روزی بود روزگاری بود در زمان حضرت موسی یک مرد عابد زاهد بود که از مردم کناره می گرفت و شب و روز عبادت می کرد. اما خودش هم می فهمید که در این عبادت کردن و نماز خواندن و دعا خواندن ذوق و حالی که باید داشته باشد نیست. گاهی به فکر فرو می رفت و در حالی که ریش بلند و پرپشت خود را شانه می کرد با خود می گفت نمیدانم کار من چه عیبی دارد. من که از مال دنیا چیزی ندارم، من که تمام دلم پیش خداست. پس چرا خودم هم باورم نمی شود که این دعا و عبادت را خدا می پسندد یا نه؟ این بود تا یک روز حضرت موسی را دید و گفت ای موسی، احوال من این است، نمیدانم چرا از این همه دعا لذت نمیبرم، چرا دلم شور میزند و خوبی خودم را باورم نمی شود. خواهش میکنم تو که در کوه طور با خدا مناجات میکنی این مسئله را بپرسی که چرا من ذوق و حال ندارم، چرا هیچ وقت اشکم جاری نمی شود، چرا دلم از محبت خدا لبریز نمی شود، چرا قلبم از صفا و شوق نمی لرزد. من که مانند همه دوستان خدا شب و روز عبادت می کنم، این بیحالی مال چیست؟ موسی گفت بسیار خوب، می پرسم. حضرت موسی در هنگام راز و نیاز با خدا احوال آن مرد عابد را بیان کرد و به علت بیحالی او را پرسید. ندا رسید که ای موسی، درست است که این مرد خودش را به عابدان و زاهدان شبیه کرده است و شب و روز دعا می خواند، ولی یک چیز کم دارد و آن هم اخلاص است. در هر کاری اخلاص شرط کمال است. فکر آدم باید خالص باشد و تمام متوجه یک چیز باشد. اخلاص فقط در کوه و صحرا نیست، در همه جا هست. بسیارند کسانی که در میان مردم زندگی می کنند اما با خدا یک رنگند. اخلاص صفا می دهد و شوق و ذوق می آورد، ولی این مرد تمام دلش پیش خدا نیست. قسمتی از فکرش همیشه مشغول ریش خودش است. دائم ریش خودش را شانه می کند. وقتی سرش را به سجده می گذارد در فکر این است که ببیند ریشش به زمین می رسد یا نه. وقتی کسی به دیدنش می رود می خواهد ریشش مرتب باشد. وقتی جلوی آینه می رود برای چشم بینای خودش که ما به او داده ایم شکرگزار نیست و بیشتر حواسش پیش ریشش است که خودش آن را نگهداری می کند. درست است که او خدا را ستایش می کند و دعا بسیار می خواند و از خیلی بدیها دوری می کند، ولی این توجهی که به ریش خود دارد جای چیزهای دیگر را گرفته است. چه فرق می کند؟ یکی در فکر پول است، یکی در فکر مقام است، یکی در فکر حیله و ریاکاری است، او هم در فکر ریش است. و چون اخلاص ندارد و در یاد خدا خالص نیست، دلش هم صفا ندارد، عبادتش هم ذوق ندارد. این است که خودش هم باورش نمی شود و حق دارد. وقتی موسی از کوه طور برگشت، به هر زبانی که می شد این مطلب را به مرد عابد حالی کرد و گفت باید یه کاری کنی که وقتی عبادت می کنی جز خدا در فکر هیچ چیزی نباشی.
ببین برادر، تو اگر میخواستی درس هم بخوانی بایستی همه حواست پیش درس باشد، ولی اگر دائم در فکر سر و لباس خودت باشی دیگر درس را نمیفهمی. اگر بخواهی از یک شعر خوب یا یک منظره باغ و صحرا هم لذت ببری باید تمام حواست را جمع کنی، وگرنه صفای آن را نمیفهمی. خلاصه باید این ریش را فراموش کنی. عیب کارت همین است. مرد عابد وقتی این حرف را شنید خیلی شرمنده شد و از پریشانی به گریه افتاد و گفت درست است، همینطور است. من خیلی در فکر ریش خودم بودم. دعا هم که میخواندم دلم میخواست بدانم که ریشم چگونه میجنبد. این ریش نمیگذاشت که فکرم خالص باشد. مرد عابد از بس ناراحت شده بود دست در ریش خود انداخت و موی آن را میکرد و گریه میکرد و میگفت همش تقصیر این ریش است. این ریش را نمیخواهم. حضرت موسی هم از پشیمانی و پریشانی مرد عابد متأثر شد، ولی در همین وقت جبرئیل نازل شد و به موسی گفت دیدی ای موسی، حالا هم که درد خود را فهمیده باز هم دست از سر این ریش بر نمی دارد. تا بود همش در فکر آراستن ریش خود بود، حالا هم در فکر کندن ریش خود است. اما ریش تقصیری ندارد، فکر است که باید خالص باشد. وگرنه خیلی از مردم ریش دارند و دائم در فکر آن نیستند و بیشتر در فکر کاری هستند که باید درست به انجام برسانند. اما کسی که بیشتر در فکر ریش است یا در فکر لباس و چیزهای دیگر خویش، ناچار از توجه به کارش و از شوق و ذوق و اخلاص بی بهره میماند. ممنون از همراهیتون. نظرتون رو برام بنویسید، کانال منو سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم روشن کنید. شبتون بخیر.